So good afternoon, everybody. بعد از ظهر همگی شما بخیر باشه. It's very good to be with you again. چقدر خوب هست که دوباره با شما هستم I'm getting used to your faces, you know. و دارم عادت میکنم به چهره‌های شما. Even our brother who is in the car driving. حتی برادری که الان داره تو ماشین داره رانندگی میکنه. So this afternoon I want to speak with you about keeping the main thing. امروز بعد از ظهر میخوام در مورد این صحبت کنم که اون چیز اصلی رو در قسمت اصلی کار اصلیتون در نظر بگیرید. So I remember hearing this phrase many years ago. من این در واقع جمله رو چندین سال پیش شنیدم. When I first heard it I thought, well, what's so difficult about that? وقتی که شنیدم گفتم خب مشکل این مسئله چیه؟ But now I find it actually very difficult. ولی بعد الان فهمیدم که واقعا سخته. If we were to have a discussion right now about what is the main thing, we probably wouldn't agree. همین الان هم اگه در مورد این که بگیم خب الان مسئله اصلی بین ما چی هست، ما هممون خب به توافق نخواهیم رسید. Or at least we would have a lot of discussion about what is the most important thing about ministry. حداقل بینمون خیلی بحثا خواهد بود که واقعا اون چیز اصلی در خدمت چی هست. And there are so many things that compete for the main thing. و در واقع خیلی چیزها در این مسئله با هم رقابت میکنن تا اون مسئله برای اون مسئله اصلی. So I have asked this question often. من خودم این سوالو خیلی وقتا پرسیدم. And whenever I ask, what is the main thing that you are doing? بعد که پرسیدم که اون چیزی اصلی که شما انجام میدین چی هست؟ Even with a group of pastors, حتی در بین گروه‌های شبانان they usually give different answers. معمولاً جوابای مختلفی میدن. Let's have a look. بذار با هم نگاه کنیم. Here are the challenges for church planters. اینجا اون سختی‌ها و چیزایی است که برای یه نفر که میخواد کلیسایی رو تأسیس بکنه وجود داره. Most church planters and even pastors experience loneliness. بیشتر پسترها یا کشیش‌ها احساس تنهایی میکنند. It seems that we are all alone in what we're doing. به نظر میسه همه ما یه جوری تنهایی برای اون کاری که داریم انجام میدیم. Even now when you are doing ministry by Zoom, حتی الان که داریم ما این خدمت رو توسط راه زوم انجام میدیم، often you are in one room all by yourself. بیشتر وقت خودتون توی اتاق تنها هستید. You prepare. شما آماده میکنید. You give your message. پیامتون رو آماده میکنید و پیامو میدید. And then you talk to yourself afterwards about how it went. و بعد با خودتون صحبت میکنید خب چجوری بود پیامی که دادم. It's very easy to be lonely. خیلی راحت آدم میبینی که تنهاست. So it's so important to have partners that we are working with. خیلی مهمه که ما بتونیم یه سری کنارمون همراه و شرکا داشته باشیم. Secondly, there's often discouragement with slow or little progress. چون خیلی وقتا ناامیدی پیش میاد به خاطر اینکه مسئله خیلی خدمت خیلی آروم و خیلی کم پیشرفت میکنه. We may feel jealous about the successes of others. ممکنه احساس حسادت بکنیم در مورد موفقیت دیگران. Why are all these people going to that church? I'm a better preacher than him. چرا مردم دارن میرن کلیسای دیگه، من که بهتر سخنرانی میکنم از اونا. The lack of resources. یکی دیگه هم فقدان منابع هست. Or often we're just distracted by so many secondary ministries. برای اینکه خیلی وقتا ماها خودمون توسط خدمت‌های دومی که داریم خیلی سرمون گرم میشه. It's easy for the main things to be lost. و خیلی راحت اون چیز اصلی رو ممکنه از دست بدیم. It's so important to avoid distractions. خیلی مهمه که اون چیزی که میخواد ما رو به حواس پرتی ایجاد کنه ما از راه اصلی و چیز اصلی از اونها پرهیز کنیم. Destructive debates about Bible interpretation and theology. مثلا بیایم از بحث‌های
مخرب در مورد در واقع اون ترجمه های کتاب مقدس و الهیات دوری کنیم. It's good to have these conversations, خوبه که صحبت بکنیم در موردش، but it's not good when they become destructive. اما خوب نیست زمانی که میخواد مخرب بشه. Denominational traditions, differences and splits. و در مورد مثلا سنت‌های فرقه‌ای و اختلافایی که وجود داره و جدایی‌هایی که هست. It can be terribly distracting. اینا میتونه خیلی مخرب و حواس پرت کننده باشه. Diverse approaches to music and worship. مثلا انواع اقسام چجوری ما باید در واقع پرستش و موزیک در کلیسا داشته باشیم. I just came back from Africa. من همین جدیداً از آفریقا برگشتم. Everybody is dancing. اونجا همه میرقصن. And if I brought everybody from Africa to Canada to our church service, it would be a strange combination. مثلا اگر این برادر خواهرای آفریقایی رو بیارم در کانادا تو کلیسای اینجا، واقعا این یک جمع خیلی عجیبی خواهد شد. In Africa, you can't have music without movement. در آفریقا شما نمیتونی موزیک داشته باشی ولی بدون که حرکت کنی. One of our African brothers came to Canada and he said, in Canada, the people worship like soldiers. یکی از برادر آفریقایی میگفت مردم تو کانادا وقتی که میخوان پرستش کنن مثل سربازا میتونی پرستش میکنن. اصلا حرکت نمیکنن. They just sing. همشون همطوری واسادن مثل هم. Okay. Money or lack of money or how to handle money. یکی دیگه از موضوعاتی که میتونه وجود داشته باشه و حواس پرت کننده باشه قسمت مالی یا پول هست، نبودن اون پولا هست و چجوری این پولا رو اگر هست چجوری باید استفاده بشه. Now, we're not going to talk about this today, even though it's so tempting. من در مورد مثلا نمیخوام صحبت کنم گرچه خیلی وسوسه انگیز هست. It can be very distracting. و خیلی میتونه حواس پرت کننده باشه. You know, Jesus said that the Son of Man had nowhere to lay his head. عیسی مسیح گفت پسر انسان هیچ جای سر نهادن نیز ندارد. He said, foxes have holes and the birds of the air have nests. روباها برای خودشون آشیانه دارن، لونه دارن، پرنده ها برای خودشون لونه دارن. So this is the one that we are following. این چیزی است که ما داریم در واقع دنبال میکنیم. We didn't have much money. ما انقدر مثلا پول نداریم. We might assume that training and education will solve everything. ما فکر میکنیم گاهی اوقات که تصور میکنیم که این آموزش ها و تحصیلات میتونه همه چیز رو حل کنه. All these are good things. گرچه چیزهای خیلی خوبی هستن. But they can become very distracting. میتونه ولی خیلی وقتا خیلی حواس پرت کننده باشه. Church structures, decision making and conflicts. در مورد اصلا ساختمان‌های انواع اقسام کلیسا، ساختمان‌های کلیسایی چه تصمیم گیری‌هایی باید گرفته بشه و اون در واقع اختلافایی که میتونه وجود داشته باشه. I would love to talk about this, but it's not the main thing. من دوست دارم در مورد اینها صحبت کنم اما اینها چیز اصلی نیستند. Oh, maybe Persians aren't interested in this. Politics and immigration. یکی چیزایی که ممکنه ایرانی‌ها خیلی دوست داشته باشن که در مورد سیاست‌ها هست و در واقع مهاجرت. Very important, but not the main thing today. خیلی مهمه اما امروز مهم نیست. Competition for power and influence. و بعد رقابت برای داشتن قدرت و تاثیرگذاری. Even though Jesus said that the one who wants to be the greatest must be the servant of all. حتی با اینکه عیسی مسیح گفت اونی که میخواد بین شما اول باشه باید خادم همه باشه. It's still very easy for us to get tangled up with competition for power and influence. هنوز میبینیم چقدر راحت ما میفتیم توی در واقع دردسر و این دام این که بخوایم اول باشیم و دیگران تحت تاثیر قرار بدیم. What is the main thing? حالا پس این هدف اصلی اون چیز اصلی چیه؟
There is one foundation. یک بنیاد وجود داره. No one can lay any foundation other than the one already laid, which is Jesus Christ. هیچ بنیادی جز اون بنیادی که خود عیسی مسیح نهاده وجود نداره. One foundation. فقط یک بنیاد هست. Two commands. Love the Lord your God with all your heart and with all your strength and with all your mind. And the second is this, love your neighbor as yourself. و ما این در واقع احکام خدا رو میدونیم که خیلی هم میدونیم. خداوند خدای خود رو با تمامی قلب و تمامی جان و تمامی ذهن خودت و تمامی قدرت خودت دوست بدار و دومی مثل اولی اینکه همسایه خود رو مثل خودت دوست بدار. One foundation. یک بنیاد. Two commands. دو تا حکم. One commission. و یک مأموریت. You all know this verse. Go and make disciples of all the nations, Matthew 28. و اینو همتون میدونید در متی باب 28 که میگه برید و همه رو شاگرد بسازید. So it looks very simple. خیلی به نظر ساده میرسه. We can make it complicated or we can keep it simple. ما میتونیم همین رو خیلی پیچیده‌اش کنیم، میتونیم خیلی هم ساده نگاش کنیم. We have one foundation, we said. ما گفتیم یک بنیاد بیشتر وجود نداره. Our eyes are fixed on him. یک، چشمهای ما به او دوخته خواهد شد. Our salvation is found in him. نجات ما در او پیدا می شود. Our hope is found in him. امید ما در او پیدا می شود. Our future is found in him. آینده ما در او پیدا می شود. Our unity is found in him. اتحاد ما در او پیدا می شود. Don't let go of the foundation. نذارید این پایه از بین بره. Two commands. حالا اون دوتا حکم یا دوتا فرمان رو. Love him in worship and in prayer. یک، اینکه او را بپرستیم و دعا به او دعا کنیم. Depend on him by faith. Try me, says the Lord your God. با ایمان به او اعتماد کنید و به او در واقع اعتماد خودتون رو بگذارید. میگه خداوند میگه که من رو در نظر بگیریم به عنوان خداوند خدای خودتون. منو بیازمایید. So try me, says the Lord your God, is from Malachi 3:10. این در مورد همون اونجاییست که از میگه try me، اونجا اون همون که منو بیازمایید از باب 3 کتاب ملاکی اومده. Love him with all your heart. و او رو با تمامی قلبتون دوست بدارید. So we may have church services. بله، خب ما در واقع خدمات و سرویس های کلیسایی داریم. But this is what actually matters. One foundation, two commands. اما این چیزی که خیلی مهمه همون یک بنیاد هست و این دو فرمان. If our church services are not leading us to this, we're in trouble. اگر واقعا این خدمات کلیسایی ما رو به این بنیاد و دو فرمان نمیبره به سمت اینها، ما تو مشکل هستیم. Love your neighbor. همسایه خود رو محبت کن. Love your wife. زن خودت رو محبت کن. Love your children. بچه‌های خودتون رو محبت کنید. Love your co-leaders. همکاران خودتون رو محبت کنید و همطور مشایخ رو. Love your congregational members. اعضای کلیسای خودتون و جماعت خودتون رو محبت کنید. Love your enemies. و حتی دشمنان خودتون رو محبت کنید. This should keep us busy. اگه همینا رو انجام بدیم واقعا خیلی سرمون شلوغ خواهد شد. One foundation to build on. یک بنیاد رو فقط روش کار بکنیم. Two commands that we should never let go.
دو فرمان رو که هیچ وقت نباید اونا رو ترک بکنیم. These are main things. اینها اون چیزهای اصلی هستند. Then we have one commission. و بعد ما یک مأموریت داریم. Go and make disciples, teaching them to obey everything. برید و همه رو شاگرد بسازید، بهشون تعلیم بدید که به اون چیزایی که الان بهتون گفتم اونها رو پیروی کنند. I'm just going to click through these here at the bottom. A church planter is obligated to the whole disciple-making process. یک مؤسسه کلیسا میبایست به همه اون چی که به طرف شاگرد سازی میره خودشو مشغول کنه. So a church planter or a pastor is obligated to those who are not yet disciples. بنابراین یک در واقع یک کسی که داره کلیسا تأسیس میکنه باید خودش رو نسبت به تمام اونایی که هنوز شاگرد نشدن مشغول سازد. They are obligated to those who are ready to repent and believe. و نسبت به کسایی که میخوان در واقع بیان توبه کنن و ایمان بیارن نسبت به اونها نیز مسئول هست. They are obligated to babes in Christ or new believers. و همینطور نسبت به اونهایی که هنوز در مسیح کودک هستن در واقع اونجا مسئولیت داره. They are obligated to those young believers who are ready for action. و باید نسبت به اونایی که در ایمانشون جدید هستن و جوون هستن و میخوان فعال باشن نسبت به اونها نیز مسئولیت داره. And we are obligated to mature believers or partners. و همینطور نسبت به اونهایی که در واقع در مسیح رشد کردن و میخوان بخشی از خدمات باشن نسبت به اونها نیز متحد و مسئول باشه. Now, some church planters and pastors prefer to work with this group over here who are not yet disciples. بعضی از کشیشا و مؤسسین کلیسا خب میاد تو این قسمت اول که در شاگردسازی هست کار خیلی میکنن. Some prefer to work with those who are just on the edge, are ready to believe. بعضیا ترجیح میدن بیشتر با اونایی که تازه همون اول هنوز میخوان توبه کنن و تازه میخوان ایمان بیارن فقط کار کنن. Some will prefer to work with those who are already somewhat established or even mature. بعضیا ترجیح میدن که با اونایی که خب دیگه ایمان آورده هستن و حتی اونایی که دیگه در مسیح در واقع بلوغ روحانی دارن کار کنن. But when Jesus said, go and make disciples and teach them to all things, it includes all of this. ولی وقتی عیسی مسیح میگه برید و شاگرد بسازید و شامل تمام این چیزایی که در این پایین گفتیم میشه. So each planter or pastor may be more gifted in one area than another. ممکنه یک کشیش یا یک کسی که مؤسس کلیساست در یکی از اینها بیشتر در واقع هدیه داره. But to make disciples mean we are obligated to that whole process. اما در این در واقع پروسه در واقع فرایند شاگردسازی همه این چیزایی که در پایین گفته شده شامل میشه. So it will help us greatly if we have partners who are good at some things that I'm not. و اینجاست که ما به کسانی که در کنارمون قرار بگیرن که در اون چیزایی که خود ما نمیتونیم انجام بدیم اونها بتونن ما رو یاری برسونن. So I would say that churches that are doing well have a high focus on the left and are not neglecting the right-hand side. در واقع من میتونم بگم کلیسایی که داره خوب کار میکنه اینه که اون طرف چپ رو که چپ هست داره خوب کار میکنه و بقیه چیزایی که در سمت راستش اومده هم ازش غفلت نمیکنه. And focusing on maturity only rarely leads to fruitfulness in making new disciples. اما فقط تمرکز داشتن روی این در واقع بلوغ روحانی میتونه واقعا اونطور که به سمت اون میوه هایی رو که باید بیاره خیلی
به ندرت میشه دید که بتونه شاگردای جدیدی رو بسازه. This is something I'd like to talk with you about today. این چیزی است که من میخوام امروز با شما صحبت بکنم. Because I know that those who are natural evangelists will gravitate towards the left. من به نظر میاد اونایی که خیلی بشارتیان بیشتر به سمت چپ که پایین این تصویر میبینید خیلی گرایش دارن. And those that are naturally gifted as teachers will lean to the right. و اونایی که در واقع بیشتر دوست دارن معلم باشن هستن خیلی به سمت راست گرایش دارن در پایین. The tendency is for those that are more evangelists is to think that somehow the teaching will look after itself. اونایی که خیلی در واقع بشارتی هستن اینطوری فکر میکنن میگه بالاخره یکی تعلیمو میده دیگه، بالاخره تعلیمم میاد. And those who are more naturally teachers will tend to think that if they do their job well, the people they teach will look after their evangelism. و اونایی که خیلی گرایش فقط تعلیمی دارن در سمت راست هستن میگن که خب بالاخره یه جورایی ما فکر میکنیم که کسایی هستن که بشارت رو بدن. I need to think carefully about what kind of a person am I. من باید خیلی خوب دقت کنم ببینم چه نوع شخصی من هستم. What am I best at? من بهترین در چه چیزی هستم؟ What is my personality? شخصیت من چیه؟ Some of us are loud and talkative. یا بعضی هستن خیلی پر سر و صدا هستن و زیاد صحبت میکنن. Some of us are reserved and more quiet. و بعضی از ما خیلی آروم هستیم. کم صحبت میکنیم. Yesterday I heard about a pastor who said he'd just rather sit on the couch and read a book. من دیروز با خودم با یک کشی صحبت میگم من دوست دارم که فقط توی یه مبل بشینم و یه کتاب بخونم. What are my spiritual gifts? و بعد ببینم که در واقع عطای روحانی من چی هست. I often ask church planters, what kind of partners do you need? من بیشتر از کسانی که در واقع مؤسسای کلیسا هستن میگم تو به چه در واقع همکارایی نیاز داری؟ Some people are gifted at almost everything. بعضیا به نظر میسه که در همه چیز در واقع هدایا دارن. But most are not. ولی بیشتر آدما اینطور نیستن. So the question is, what kind of partner do I really need? و پس سوال این هست که واقعا من چه نوع همکارایی رو واقعا نیاز دارم. And I would say that as a pastor or a planter, you need to pray that the Lord will give you those partners that you need. من فکر میکنم که به عنوان یک کشیش یا به عنوان کسی که مؤسس کلیساست واقعا باید دعا کنه تا خداوند بهش اون کسایی رو که باید همکارش باشن بهش اهدا کنه. If you're a church planter, اگه شما یک مؤسس کلیسا هستی، focus on outreach, on prayer and Bible study and fellowship. تمرکز داشته باش به بشارت، دعا، مطالعه کتاب مقدس و مشارکت. And don't start the formal church services too soon. و سعی نکنید بیاید یک در واقع کلیسای خدمت کلیسایی رو خیلی سریع زود شروع کنید. If you begin formal church services when you only have a handful of people, اگه بیاید یک کلیسای رسمی رو هنوز زمانی که فقط یه تعداد کمی هستی شروع کنید، it's easy for you to start spending all of your time preparing this service for a few people. یه جوری میبینید که تمام وقتتون داره تلف میشه فقط به خاطر این چند نفر که بخواید براشون در واقع یک جلسه رسمی کلیسایی داشته باشید. It's better to focus on the outreach, the prayer, the Bible study, and the fellowships, more like maybe having 3 or 4 cells before you start a formal church service. خیلی بهتر اینه که تمرکز کنی بیشتر رو رفتن بیرون و بشارت دادن، دعا کردن، مطالعه کتاب مقدس در گروه‌های مختلف و مشارکت‌ها در این گروه‌های مختلف قبل از اینکه اون کلیسای رسمی رو شروع کنید. And learn to work together with your partners in humility and with enormous persistence. و یاد بگیرید که واقعا
با اون همکارانتون در تواضع و به طور پایدار کار بکنید. The main things, the main thing. پس اون کار اصلی رو به عنوان کار اصلی نگاه دارید. Now I'm going to go back. حالا من میخوام برگردم. I would especially like to talk with you about this, about this slide. من الان برگشتم، من میخوام در این صفحه که شما میبینید میخوام در این مورد به طور خاص با شما صحبت کنم. That the planter or the pastor is obligated to this whole range, to those that are not disciples yet, as well as to those who are mature. که من میخوام اینو صحبت کنم امروز با شما که یک مؤسسه کلیسا یا یک کشیش باید تمام موارد پایین رو چه اونهایی که هنوز شاگرد نشدن، ایمان نیاوردن سمت چپ رونا کار بکنه و همینطور حتی به تمام اونهایی که در واقع بلوغ روحانی دارند، همه اینها رو باید روش کار بکنه. So I'm interested in how are you doing with this? من خیلی برام جالبه که ببینم شما خودتون با این چیزا که میگم چیکار دارید میکنی همین الان. When you think of making disciples, مثلا وقتی که دارین فکر میکنین که چجوری شاگرد سازی کنید، do you think of this whole range of activity or only a part of it? روی تمامی این در واقع فعالیت‌ها فکر میکنید یا فقط یه تیکشو؟ I'm going to stop here. من میخوام اینجا توقف کنم. And I'm interested in hearing from you. What do you think? و میخوام اینجا توقف کنم و از شما بپرسم که شما چی فکر میکنید؟